میان مثال مستقیم او رجبزاده میتونه دروازه رو باز کنه و توی دروازه گل برای تیم فجر سپاسی توسط مهدی رجبزاده به ثمر میرسه. رجبزاده حالا یه بار دیگه فرصت و گل دوم در یه غافلگیری. حالا تیمای ما باید متوجه بشن که قانون نانوشته ای داره و دست کم گرفتن حریف این 2 دقیقه کمتر از 2 دقیقه رجبزاده 8مین گل خودش رو هم در این فصل هم 8مین گلش رو در تیمایی که حضور داشته به پرسپولیس میزنه. یه گل زیبا هم میزنه. پرسپولیس 1 فجر سپاسی 2 گل زیبا از شوت زنای فجر سپاسی که مهدی رجبزاده حالا نشون میده در گلزنی به استقلال پرسپولیس تبحر داره. فخرالدینی محبتی جریمه هست دربش هم میزنه تعادلش از دست میده و مثلا گل برای شیطگره باریکلا به فخرالدینی که میشه گفت بیشتر در اختیار ایرانی ها به وجه میاد و مهدی رجبزاده که برمیگرده و در حلقه شادی بازیکنان تیم مثل کرمان قرار میگیره. یه حرف کردم خدمتتون مثل بازی خودش رو کنه مطمئنا میتونه نتیجه بگیره از این دیدار. استقلال هست دقیقه 10 حساس‌ترین صحنه مسابقه رجبزاده و توی دروازه گل برای تیم فجر مهدی رجبزاده به ثمر میرسه. گنجایش بچه حافظی هم امروز پر شده و حدود 15000 تماشاگر داده. استقلال گل رجبزاده یه ضربه زمینی و توی دروازه گل برای تیم فجر سپاسی شیراز توسط مهدی رجبزاده. گلی زد مهدی رجبزاده همراه بیاره. این نتیجه تیم تراکتورسازی رو هم شادمان خواهد کرد. با هم می‌بینیم خیلی قشنگ زد. ضربه ناگهانی نقطه کور دروازه تیم استقلال. دروازه تیم استقلال باز شد. شهید سپاسی میکنه تا مهدی رجبزاده به این شکل خوبه مساوی فجر سپاسی هست 1-1 برای فوتبال در بچه ها که با این بار رویه بهتری جلو میاد وارد محوطه جریمه میشه. دهزوی همچنان و توپی که گل میشه مثل کرمان 2 الاهلی امارات 2 این بار این بازیکن مهدی رجبزاده بود که دروازه رو با این اتفاق میفته. سامره آفساید نیست. علی سامره پا به توپ وارد محوطه میشه باید ضربه رو بزنه و گل. حالا این کار رو انجام میده روی دروازه فرصت و گل برای مثل کرمان و این مهدی رجبزاده هست که کار را تموم میکنه دیگه. امیر حسین یوسفی را که دروازه فولاد خوزستان عبدالله کریمی نمیتونه ضربه سر بزنه. موقعیت خطرناک و توپی که درون دروازه قرار میگیره. مهدی رجبزاده اولین گل این بازی رو به ثمر میرسونه. این توپ وارد دروازه شد. برای به مهدی رجبزاده میدن. مهدی رجبزاده و توی گل برای گواهان ایران 2 بوهنگ کره 1. در تصویر هسته ببینید محکم و با قدرت اجازه یک گل عمل به شینهو آیونونگی نمیده. گواهان نماینده شایسته کشورمون در مرحله 4 نهایی. رجبزاده و حسن هوری ضربه رو میزنه. خوب هم میره. دست تلخ تحقیرآمیز برای نفت آبادان و یک روز با شکوه لحظه ایستادن هم اخراج مردا ریخته از نفت آبادان. ببینید ضربه رجبزاده سمت توپ هم شیرجه رفت. رجبزاده با پای راست تند و تیز و گل اول رو میزنه تیم ذوباهن مهدی رجبزاده. یه حرکت رو به جلو، یه پاس عمقی داخل محوطه جریمه. رجبزاده حالا میزنه و گل دوم برای ذوباهن. نتیجه 3-2 میشه. مهدی رجبزاده 5 گله میشه در داربی ها.